امروز با بخش دوم آموزش رست قهوه در خدمتتون هستم و میخوایم با هم در مورد اجزا و نحوه عملکرد درام رسترهای حرارت مستقیم با هم صحبت کنیم و مزایا و معایب این رستر رو با هم بررسی کنیم. آماده این؟ من شاهین جهرومی هستم. به سرزمین قهوه خوش اومدید. بعد از ماه‌ها دوری بالاخره برگشتیم و مطمئنا هم شما هم من سخت‌ترین و عجیب‌ترین روزهای ممکن رو از سر گذروندیم و تصمیم به برگشتن به فعالیت برای من به شخص تصمیم سختی بود، ولی خب چه میشه کرد که زندگی جریان داره و ما هم مجبوریم با این جریان پیش بریم. اگه یادتون باشه در قسمت قبلی تاریخچه پیدایش و تکامل ماشین‌های رست رو با هم بررسی کردیم و رسیدیم به ماشین‌های رست مدرن که اگه اون ویدیو رو ندیدید پیشنهاد می‌کنم حتما اول اون قسمت رو ببینید که لینکش رو یه جا اینجاها احتمالاً براتون میذارم. امروز می‌خوایم ماشین‌های رست حرارت مستقیم رو که رایج‌ترین نوع رستر چه در کارخونه‌ها چه در کافه‌ها هستن رو با هم بشکافیم و اجزا، مکانیزم و نحوه عملکردشون رو با هم بررسی کنیم. قطعاً اشراف ماشینی که داریم باش کار میکنیم تأثیر بسزایی در مهارت و علم ما به عنوان یک رستر داره. همه درام رسترهای حرارت مستقیم یک سری ویژگی‌های مشترک دارن که در این دیاگرام میبینیدشون. یک برنر گازی یا حالا هر نوع دیگه ای از برنر مستقیما زیر درام قرار داره و داره دیواره‌های درام رو گرم میکنه. همزمان یک فن مکنده در اگزاست هوا رو به داخل درام میکشه. برنر به سرعت این هوا رو که میخواد داخل درام بشه گرم میکنه و این هوای گرم از داخل درام عبور میکنه و از طریق اگزاست خارج میشه. دونه ها از طریق هاپر که در بالای ماشین قرار گرفته وارد درام میشه. داخل درام یک سری پره ها و پاروهایی همزمان که درام داره میچرخه دونه ها رو با هم مخلوط میکنن تا انتقال انرژی به شکل یک نواختی به همه دونه ها اتفاق بیفته. انتقال انرژی به دونه ها عمدتاً از دو طریق، یکی از طریق حرارت مستقیم دیواره های درام به دونه ها یعنی همون کانداکشن یا رسانه و از طرف دیگه از طریق عبور جریان هوای گرم از بستر دونه ها یا همون کانوکشن یا همرفتی اتفاق میفته. فن اگزاست و همراه جریان هوا دودهای ناشی از رست رو خارج میکنه و یک سایکلون داخل محفظه چف کالکتر یا همون پوستگیر در پشت درام پوسته ها یا اون در واقع سیلور اسکین های جدا شده از دونه رو از جریان هوا جدا میکنه و هوا از طریق اگزاست خارج میشه. در انتهای رست دونه ها از طریق درب خروجی در جلوی درام خارج میشن و داخل کولینگ تری یا سینی خنک کننده میریزن. در اونجا پره های خنک کننده دونه ها رو به گردش در میارن و همچنین یک فن قوی هوای خنک محیط رو به داخل دونه های در حال چرخیدن میکشه و باعث میشه تا هرچه سریعتر خنک بشن. درام رستر میتونه تک جداره یا دو جداره باشه و میتونه یا از ورق فلزی بدون منفذ یک پارچه ساخته شده باشه یا از ورق فلزی سوراخ‌دار که البته تقریبا همیشه در رسترهای حرارت مستقیم از ورق بدون منفذ استفاده میشه تا از رسیدن حرارت مستقیم شعله به دونه ها جلوگیری بشه. تنها استثناء بر این قاعده یعنی رسترهایی که از ورق فلزی سوراخ‌دار استفاده میکنن تنها جاییه که منبع حرارت در اون رسترها به شکلی طراحی شده باشه که بخواد انرژی رو به شکل امواج مادون قرمز به دونه ها منتقل کنه که خب البته این طراحی خیلی محدود و در رسترهای سایز کوچیک ممکنه اتفاق بیفته. در رسترهای دو جداره از دو لایه ورق فلزی با یک فاصله اندکی بینشون که به شکل عایق هوا طراحی میشه ساخته میشن و در واقع جداره داخلی درام رو از حرارت مستقیم شعله دور نگه میداره. در نتیجه بر این درام ها انتقال انرژی به روش کانداکشن کاهش پیدا میکنه. حرارتی که از اون لایه عایق هوا گذر میکنه و به جداره دوم میرسه در محیط بزرگتری پخش میشه، انتشار پیدا میکنه و در نهایت از به وجود اومدن نقاطی که به اصطلاح بهشون هات اسپات یا نقاط داغ در سطح درام میگیم جلوگیری میشه و باعث یک نواختر شدن انتقال انرژی به دونه ها میشه. استفاده از درام های ضخیم‌تر مثل درام دو جداره به ما اجازه میده که سریعتر رست کنیم و این به نظر غیر منطقی میاد چون در واقع هر چقدر درام ضخیم‌تر باشه ما داریم انتقال انرژی به روش کانداکشن رو کم میکنیم، اما از اونجا که با کاهش کانداکشن ما در واقع داریم دمای سطح درام رو کمتر میکنیم احتمال سوختن سطح دونه ها در اثر تماس با درام رو کاهش میدیم
و در نتیجه رستر میتونه از دماهای بالاتری در رست استفاده کنه و در واقع بیشتر انرژیش رو از طریق کانوکشن جریان هوا بگیره. در درام رسترهای حرارت مستقیم همینطوری که گفتیم منبع انرژی زیر درام قرار میگیره. برای اینکه رستر بتونه در خلال رست میزان انرژی منتقل شده رو کنترل کنه، باید بتونه خیلی سریع و دقیق میزان خروجی حرارتی منبع انرژی رو کنترل کنه. به همین دلیل هم در این نوع رسترها منبع انرژی تقریبا همیشه از نوع برنرهای گازی استفاده میشه که قابلیت تغییر و کنترل رو خیلی سریع و دقیق ما میده. تنها استثناء در این قاعده رسترهای خیلی مقیاس کوچیک یا به اصطلاح سمپل رسترها هست. یک جایگزین برای برنرهای گازی میتونن المنت‌های برقی باشن، اما این المنت‌ها مدت زمان زیادی طول میکشه تا بتونن گرم یا سرد بشن و هر چقدر هم المنت بزرگتر باشه این زمان بیشتر میشه. تنها جایی که این المنت‌های برقی میتونن کاربرد داشته باشن در رسترهای خیلی کوچیکه که به خاطر کوچیک بودن المنت سرعت تغییرات در گرم شدن و سرد شدن به اندازه کافی سریع هست تا بتونه جایگزین برنرهای گازی بشه. حالا بریم سر بحث برنرها. برای درام رسترهای گازی انواع مختلفی از برنر وجود داره، اما به طور کل برنرها رو میشه به دو دسته اتمسفریک برنرها و برنرهای فورس ایر تقسیم کرد. برنرهای اتمسفریک که بهشون برنرهای خوددمنده هم گفته میشه، از خود فلو یا جریان گاز برای رسوندن هوای مورد نیاز به برنر برای احتراق استفاده میکنن. این عملکرد با قطعه‌ای به نام ونچوری ممکن میشه. در واقع یک روزنه بسیار باریک سرعت جریان گاز رو قبل از رسیدن به برنر کند میکنه، درست مشابه فلو ریستریکتور. حالا برای عبور مقدار مشخصی از گاز از طریق این روزنه، گاز مجبور میشه با سرعت خیلی بیشتری نسبت به سرعت نرمالش تا قبل از رسیدن به این روزنه حرکت کنه. و با توجه به قانون برنولی میدونیم که جایی که سرعت گاز بیشتر باشه فشار اون کمتر میشه. در واقع کاری که ونچوری میکنه اینه که یک منطقه کم فشار درست میکنه و همینطور که میدونید جایی که فشار کم باشه هوا مکش پیدا میکنه به داخل و در واقع اکسیژن مورد نیاز برای احتراق رو در برنر ایجاد میکنه. برنرهای اتمسفریک طراحی ساده‌ای دارن و نیاز به نگهداری چندانی ندارن و حتی برای عملکرد نیاز به برق هم ندارن. اما مشکلشون کجاست؟ جایی که فشار گاز ورودی تغییر کنه یا در حالتی که شرایط جوی متغیر باشه نسبت ایدئال گاز به هوا به هم میخوره و این باعث احتراق ناقص میشه. احتراق ناقص علاوه بر هدر رفت گاز باعث پیدا شدن دوده و گاز مونوکسید کربن هم میشه. برای رفع این مشکل بعضی از ماشین‌ها میان از برنرهای به اصطلاح فورس ایر استفاده میکنن که به این نوع برنرها پاور برنر یا برنرهای پریمیکس هم گفته میشه. در واقع در این نوع طراحی یک دمنده هوا رو مستقیما به داخل برنر پمپ میکنه. برنرهای پریمیکس پیشرفته این قابلیت رو دارن که میتونن به شکل اتوماتیک میزان هوای دمیده شده به برنر رو تنظیم کنن و این یعنی در شرایطی که فشار هوا متغیر باشه هم ما همیشه نسبت ایدئالی از گاز و هوا رو داخل برنرمون داریم و این یعنی یک شعله با ثبات و پایدار. برنرهای پریمیکس پیچیده‌تر و گرونتر اما از طرف دیگه کارآمدتر و قوی‌تر هستن و بنابراین معمولا در ماشین‌های رست بزرگتر از این نوع برنرها استفاده میشه. حالا چه برنر ما از نوع اتمسفریک باشه چه از نوع پریمیکس، ما میتونیم طراحی‌های مختلفی برای سرشعله داشته باشیم. یا سرشعله ما به شکل اوپن فایره که معمولا سرشعله‌هایی از نوع کندل یا ریبون طراحی‌های غالب در رستر هستن. اما در بعضی رسترها هم ممکنه ما بیایم از صفحات سرامیکی یا فلزی به عنوان سطح احتراق استفاده کنیم. در حالتی که برنر ما اوپن فایر باشه انتقال انرژی به هوای اطرافش عمدتاً از طریق کانوکشن اتفاق میفته. اما در طراحی هایی که از صفحه های سرامیکی یا فلزی استفاده میکنن انتقال انرژی ما در عوض بیشتر به شکل اینفرارد و انرژی تابشی میشه. حالا وقتشه در مورد مزایا و معایب درام رسترهای حرارت مستقیم صحبت کنیم. با اینکه امروزه طراحی‌های پیشرفته‌تر و بهینه‌تری در زمینه ماشین‌های رستر وجود اومده، اما همچنان درام رسترهای گازی رایج‌ترین نوع رسترها هستند. طراحی جا افتاده و نسبتاً ساده این نوع رسترها رو به گزینه قابل اتکا و جانسخت تبدیل کرده، تا جایی که حتی بعضی از رسترهایی که در اوایل قرن 20 ساخته شدن امروزه همچنان در حال بهره برداری هستند. سادگی طراحی و در دسترس بودن لوازم یدکی به این معنی که هزینه خرید و نگهداری از درام رسترهای حرارت مستقیم معمولاً ارزان‌تر است
انواع دیگه ماشینه. اما اینم باید در نظر گرفت که این روسترها هم خیلی بزرگ هم خیلی سنگینن و قطعات متحرک زیادی هم دارن و بنابراین برای استفاده هایی در مقیاس کوچیک‌تر مثلا روسترهای خونگی یا سامپل روسترها، انواع دیگری از ماشین‌های رست مثلا روسترهای بستر سیال معمولاً گزینه‌های ارزان‌تر، سبک‌تر و مقرون به صرفه‌تری هست. در مورد روسترهای بستر سیال به تفصیل در ویدیوهای آینده صحبت خواهیم کرد. و اما درام روسترهای حرارت مستقیم به علت اینکه سالهای سال در حال استفاده توسط روسترها هستند، طبیعتاً مقدار زیادی دانش، تکنیک، مقاله و مطلب در زمینه بهینه‌سازی پروفایل رست و رسیدن به اون پارامترهای طعمی مطلوب در قهوه‌ها در موردشون وجود داره و این یعنی یادگیری رست با این ماشین‌ها ساده‌تر و در دسترس‌تره و خب طبیعتاً انتقال این علوم و تکنیک به روسترها با طراحی‌های دیگه عملاً غیر ممکن. اما تفاوت عمده روسترهای حرارت مستقیم با دیگر روسترها در میزان انتقال انرژی از طریق کانداکشنه. در یک روستر حرارت مستقیم معمول یک چیزی در حدود 25% از کل انتقال انرژی از طریق کانداکشن و حدود 75% از انتقال انرژی به وسیله کانوکشن اتفاق میفته و همینطور که قبلا هم اشاره کردیم هر چقدر میزان کانداکشن بیشتر باشه احتمال بروز برخی از ایرادات رست از جمله سوختن سطح دونه یا اسکورچینگ بیشتر میشه. البته از طرف دیگری هم بعضی روسترها هستن که مدعی میشن در روسترهای حرارت مستقیم بادی قهوهشون افزایش پیدا میکنه که البته برای من که تجربه زیادی هم در کار کردن با روسترهای حرارت مستقیم هم روسترهای حرارت غیر مستقیم دارم این نکته خیلی جای بحث داره و پذیرفتنش برای من منطقی نیست. در نهایت کار خیلی سختیه که بخوام یک مقایسه طعمی بین انواع مختلف ماشین‌های رست داشته باشم. چرا؟ چون طراحی آزمایش‌های علمی که این قضیه رو بررسی کنه خیلی کار چالش برانگیزی. چرا که ما نمیتونیم پارامترهای مختلف دخیل در رست رو بیایم در ماشین‌های مختلف با مکانیزم‌های مختلف کنترل شده و ثابت نگه داریم تا بتونیم خروجی رو با هم مقایسه کنیم. تلاش‌های آکادمیکی در این زمینه انجام شده، اما از اونجایی که برای مثال طراحی پروفایل رست بهینه برای یک قهوه در یک ماشین حرارت مستقیم با پروفایل بهینه همون قهوه در یک ماشین دیگه برای مثلا بستر سیال خیلی میتونه متفاوت باشه، عملا این قیاس یک قیاس معالفارقه و نتیجه معناداری ازش نمیشه گرفت. تنها قیاس معناداری که میشه اینجا انجام داد اینه که رست‌های خیلی سریع با بازده بالایی که ما در روسترهای هوای داغ میتونیم داشته باشیم به دلایلی که قبلا براتون توضیح دادم در روسترهای حرارت مستقیم امکان پذیر نیست. حالا اینکه اصلا رست سریع چیز خوبی هست یا نه رو در ویدیوهای آینده راجبش صحبت خواهیم کرد. امیدوارم مطالب این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لطفاً به کانال من سابسکرایب کنید تا از انتشار ویدیوهای آینده با خبر بشید و کانال منو با دوستای کافی لاورتون به اشتراک بذارید. لطفاً تو این روزها بیشتر از همیشه حواستون به خودتون باشه و همینطور که همیشه گفتم مراقب خودتون باشید، مراقب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید. حالا بهار بازم میاد عشق. ای بابا ای فاده